مفاهیم خیلی جالبی توی طب چینی و طب سلوک مطرح میشه با عنوان یین و ینگ. امروز میخوام در رابطه با این دوتا مفهوم باهاتون صحبت کنم. پس این ویدیو رو از دست ندین و با من همراه باشین. به نام خدا سلام، من ساناز امینی هستم، متخصص سلوک تراپی. امروز میخوام در رابطه با دوتا مفهوم مهم یین و ینگ باهاتون صحبت بکنم. اینا چی هستش؟ ببینین، طب سلوک ریشه اصلیش توی طب چینیه. طب چینی هم که هزاران ساله که توی چین دارن ازش استفاده میکنن و این طب به کره انتقال پیدا کرده و کلیه کشورهایی که اطراف چین هستن. جمعیت خیلی زیادی دارن از طب چینی استفاده میکنن، چون که همینطور که میدونین چین پر جمعیت ترین کشور دنیاست و در جاهای مختلف دنیا پخش شده این طب و خیلی ها با طب سوزنی آشنایی دارن و طب سوزنی رو همون طب چینی میدونن، در صورتی که طب سوزنی فقط زدن چند تا سوزن به بدن نیست. نکات و مطالب خیلی زیادی و باورهای خیلی زیادی پشتش نهفته است که یکی از مهمترین این موارد همین مبحث یین و ینگ هست. امروز میخوام در مورد این باهاتون صحبت بکنم به دلیل اینکه یین و ینگ خیلی کاربرد داره توی طب سلوک و ما خیلی ازش استفاده میکنیم. بهتره که یه ویدیو جداگانه داشته باشیم که من کلا مفاهیم مربوط به یین و ینگ رو کاملا براتون باز کنم که از این بعد هر وقت گفتم که این ارگان یین هست یا این ارگان ینگ هست، شما کاملا مفهوم رو بگیرین و متوجه بشین که دارم در مورد چی باهاتون صحبت میکنم. ببینین، کلا چینیا اومدن میگن که توی دنیا همه چی وجود داره یه دونه خودشه یه دونه متضادشه، یعنی دوتا نقطه مقابل همدیگه رو در نظر گرفتن، اسمش رو یکیشون رو گذاشتن یین، اسمش رو یکیشون رو گذاشتن ینگ. البته اینا هر کدوم یه تعریفی داره. من میخوام به زبان خیلی ساده باهاتون این مسئله رو مطرح بکنم، چون که مفاهیم خیلی گسترده و پیچیده‌ای پشت ماجرای یین و ینگ هست. ولی من میخوام در حد چند جمله بهتون بگم که شما براتون جا بیفته که جریان یین و ینگ کلا چی هست. اگر که به این عکس نگاه بکنین که الان دارم بهتون نشون میدم، دایره رو نشون میده که یه قسمت سیاه یه قسمت سفید و داخل اون قسمت سفید یه مقدار سیاهی داریم، داخل اون قسمت سیاه هم یه مقداری سفیدی داریم. اینا حالا منظورش چیه؟ این سمبل یین و ینگ هستش. مفهومش اینه که ما تو کل دنیا همه چی رو به صورت دو تا رنگ متضاد در نظر میگیریم، رنگ سفید و رنگ سیاه. خب بعد حالا توی داخل هر کدوم از این موارد هم یه مقداری ممکنه از اون رنگ دیگه داشته باشیم، یعنی داخل مسائلی که به عنوان رنگ سیاه در نظر میگیریم یه مقداری سفیدی داریم و داخل رنگ سفیدی هم به همین ترتیب مقداری سیاهی داریم. ببینید، الان توی کل دنیا شما هر چیزی رو در نظر بگیریم میایم به دو قسمت تقسیم کنیم. مثلا میایم میگیم که یک سری چیزها پایینه، یک سری چیزها بالاست. اونهایی که پایین هست به عنوان یین مطرح میشه، بالاها به عنوان ینگ مطرح میشه. خب حالا شما مثلا دو تا چیز رو در نظر بگیرید. یکی مثلا بیایم بگیم که پرواز عقاب سطح خیلی بالایی داره، بعد پرواز گنجشک رو مقایسه کنیم با عقاب، گنجشک‌ها در سطح پایینتری پرواز میکنن و گوسفندهایی که دارن روی زمین راه میرن و مثلا کرمی که زیر زمین زندگی میکنه. الان ما یک سری بالا و پایین داریم که اینا نسبت به هم سنجیده میشن. یعنی چی؟ یعنی مثلا میگیم که عقاب بالاست، کرم پایینه. این یه مبحث. حالا میگیم که عقاب بالاست، گنجشک پایینتر از عقابه، ولی همین گنجشکه بالاتر از گوسفنده و بالاتر از کرمه. یعنی ببینید شما اینا رو نسبی در نظر میگیرید، یعنی عقاب رو میایم بالای بالا که در نظر میگیریم میگین این ینگه، چون بالاها رو ما ینگ در نظر میگیریم. به بالاها ینگتر نسبت به پایین. یعنی چی؟ یعنی اینکه مثلا عقاب ینگ، گنجشک یینه، ولی حالا وقتی که داریم گنجشک رو مقایسه میکنیم با گوسفند، این دفعه گنجشک میشه ینگ، گوسفند میشه یینگ. بعد حالا وقتی که داریم حالا گوسفند رو مقایسه میکنیم با کرم که زیر خاکه، گوسفند این دفعه میشه ینگ، کرم اون زیر میشه یینگ. پس بنابراین ما به طور کامل نمیتونیم یه چیزی رو کاملا بگیم ینگ یا کاملا بگیم یینگ توی دنیا، به خاطر اینکه میتونه اینا نسبت همدیگه مفهومش تغییر کنه. اون قسمت های دایره های
رنگ متضاد که توی هر کدوم از این دایره ها من گفتم، مثلا توی قسمت مشکی یه مقداری سفید داریم، توی قسمت سفید یه مقداری مشکی داریم، در حقیقت میخواد نسبت اینا رو به هم دیگه به ما نشون بده که یعنی بگه مفهومش نسبیه. حالا من الان بهتون گفتم که بالا ینگ، پایین یینه. حالا توی زمینه‌های دیگه ما میایم اینو بررسی میکنیم. مثلا چیزهایی که خیلی فعال هستن و ما میگیم ینگ‌ترن، چیزهایی که یه مقداری سکون دارن و آرومتر هستن و میگیم یینن. مثلا گاو نسبت به گوسفند یین‌تره. چرا؟ چون گوسفند تندتر از گاو حرکت میکنه. گاو به خاطر جثه بزرگترش و سنگین‌تر بودن بدنش یه مقداری یین‌تر هست. مثلا بز نسبت به گوسفند ینگ‌تره. به چه دلیلی؟ به دلیلی که گوسف تندتر میدوه. ولی همین بز رو اگه مقایسه کنیم با پلنگ، اون وقت پلنگ میشه ینگ، بز میشه یین. پس توی سرعت هم ما میتونیم اینو داشته باشیم. هر چیزی سرعت کمتری داشته باشه یین‌تره. بین زنها و مردها، من این مفهوم رو قبلا توی ویدیوی دیگه بهتون توضیح دادم، ولی الان دوباره میگم معمولا مردها ینگ‌تر هستن و زنها یین‌تر هستن. به همین دلیل هم هستش که مردها کلا بیشتر فعالیت میکنن و فعالتر هستن نسبت به زنها. زنها معمولا زودتر خسته میشن، انرژیشون کمتره و بیشتر احتیاج به استراحت دارن به خاطر یین بودن بدنشون. حالا از یه طرف دیگه ما اینجوری در نظر میگیریم، ببینید شما حتی همون زنها و مردها هم که بخواید در نظر بگیریم، باز هم بین مردها یه تفاوت‌هایی وجود داره. بعضیاشون ینگ‌ترن، بعضیاشون یین‌ترن. یعنی چی؟ مقداری خصوصیت یین توی بعضی از مردها که یه مقداری آرومتر و سکون بیشتری دارن بیشتره. اونایی که ینگ‌تر هستن یه مقداری فعالیتشون بیشتره. مثلا میگن افرادی که درونگرا هستن خصوصیات یین بیشتری دارن، اونهایی که برونگرا هستن خصوصیات ینگ بیشتری دارن. کلا ینگ ها فعالتر و پر انرژی ترن، یین ها آروم ترن. در مورد بیماری ها به این ترتیب میایم تحلیل میکنیم. میگیم بیماری هایی که سالها توی بدن شما میمونن و مزمن هستن و ما به صورت یین در نظر میگیریم. بیماری هایی که یه دفعه به وجود میاد و یه دفعه از بین میره رو بهشون میگیم ینگ. توی خصوصیات اخلاقی بشه ترتیب میشه. مثلا کینه، به دلیل اینکه کینه مدت زیادی توی ذهن آدم میمونه و یه جوری نهادینه میشه و مثلا ممکنه شما 1 سال 2 سال چندین سال کینه یک فردی رو توی ذهنتون داشته باشین، میگه خصوصیت یین هست. ولی وقتی که شما عصبانی میشین و عصبانیتتون رو خیلی راحت بیرون میریزین و بعدش فروکش میکنه، این ینگه. به دلیل اینکه یه مقداری فعاله. هرچی فعالتر باشه ینگ‌تره و هرچی آرومتر باشه یین‌تره. یک تفاوت این چنینی ما داریم. توی ارگان‌های بدن هم همینطوری که من قبلا صحبت کردم، ما 12 تا ارگان اصلی داریم که توی سجود با اینا بیشتر در ارتباط هستیم. حالا از یه طرف میایم ما میگیم که انرژی های مختلف اینا دارن، انرژی هاشون رو ما میتونیم ینگ و یین کنیم. مثلا میان توی دسته‌بندی انرژی میگن که انرژی گرما و داغی و باد معمولا چون فعالیت و انرژی بیشتری دارن ینگ حساب میشن، انرژی رطوبت و سردی و خشکی یین حساب میشن. حالا توی هر کدوم اینا باز دوباره ما میایم یین و ینگ میکنیم. میایم میگیم که مثلا 2 تا ارگان توی هر انرژی ما در نظر گرفتیم. ارگان هایی که تو پر هستن رو یین در نظر میگیریم، ارگان های تو خالی رو ینگ در نظر میگیریم، چون فعالیت خیلی بیشتری هم توی بدن داره. و وقتی که میایم میگیم که ما مثلا در نظر میگیریم که توی انرژی سرما کلیه رو یین در نظر میگیریم و مثانه رو ینگ در نظر میگیریم، به همین دلیل هم وقتی که میایم بیماری رو توی بدن بررسی میکنیم که این بیماری به صورت مقطعی و زودگذر هست میگیم ینگ، پس بنابراین به مثانه ربط پیدا میکنه اگر که از نوع انرژی سرما باشه. ولی اگر از نوع انرژی سرما باشه ولی به صورت مزمن، ولی یعنی مدت خیلی طولانی تری توی بدن وجود داشته، میایم به کلیه منتسبش میکنیم و میگیم که این مربوط به کلیه میشه چون کلیه یین سرماست. این توی تشخیص های ما خیلی استفاده میشه. یعنی شما وقتی که یه بیماری رو میخواین توی بدن تشخیص بدین، به این ترتیب میتونین تحلیل کنین که ببینین اون بیماری اون شخص از نوع یین هست یا نوع ینگ. جالب اینجاست که بدونین که اکثر آقایون یعنی مردها
به دلیل اینکه کلا سیستم بدنیشون بیشتر ینگ هست درگیر بیماری های ینگ میشن. البته این به این معنی نیستش که بیماری یین نمیگیرن. سرطان یک جور بیماری اگر خوشخیم باشه و طولانی مدت توی بدن باشه یک جور بیماری یین محسوب میشه، ولی اگر سرطان به صورت بدخیم باشه و خیلی سریع باعث پخش کردن مشکل درون کل بدن بشه و خیلی سریع ممکنه که مریض بشه و از بین بره، در این حالت میگیم حالت ینگو داشته. بیشتر توی آقایون اگر که دچار سرطان میشن حالت ینگ بهشون دست میده، چون که توی بدنشون خیلی سریعتر سلول ها منتقل میشن و مشکل پیدا میکنه. ولی خانم ها معمولا که یک بیماری داشته باشن برای مدت خیلی طولانی و باهاش درگیر باشن و باعث مرگ نشه و اون بیماری درون بدنشون سالها وجود داشته باشه و فقط باعث ناراحتی و درد احتمالا توی بدنشون بشه. البته این هم به صورت قطعی نیست. هیچ قطعیتی توی مباحث مربوط به یین و ینگ وجود نداره. اون علامت سفید و اون علامت مشکی که ما توی اون دایره مشاهده میکنیم نشون دهنده اینه که هیچ قطعیتی وجود نداره و شما میتونید استثناءاتی رو توی هر کدوم از این موارد داشته باشید. حالا من خواستم این ویدیو رو برای شما به این دلیل ایجاد بکنم که شما بدونید که مبحث یین و ینگ به چه ترتیبیه و هر جا که در مورد یین یا ینگ صحبت کردم بتونین تحلیل کنین و متوجه بشین که چجوری میتونین باهاش برخورد کنین. خیلی ممنون که به ویدیوی من توجه کردین و تا ویدیوی بعدی که بهتون توصیه میکنم به هیچ عنوان از دستش ندید، چون که خیلی خیلی مهم و کلیدی هستش. شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار.